قبل از آغاز برنامه من احتیاج یه توضیحی بدم که ما طبق روال همیشگیمون در ابتدای هر جلسه باستانشناس اون دوره رو معرفی میکنیم که رو سایت کار کرده و در این سایت آقای دکتر یوسف مجیدزاده هستن. چون قبلا ما ایشون رو معرفی کردیم، بنابراین برای جلوگیری از اطاله کلام میریم در واقع روی بحث تپه ازبک. در میان باستانشناسان بزرگ گوردن چایلد در کتاب What Happened in History به صراحت بر اهمیت مطالعه تاریخ و گذشته انسانی تاکید کرده است. این دیدگاه گوردن چایلد تاریخ و باستانشناسی را دانشی زنده می‌داند که مستقیماً با فهم هویت، پیشرفت و انتخاب‌های جوامع انسانی در زمان حال پیوند دارد. با درود بر علاقمندان تاریخ کهن سرزمین ایران، امروز جمعه 3 بهمن ماه سال 1404 خورشیدی مطابق با جمعه 23 ژانویه 2026 است و این 20مین در واقع 21مین جلسه از سلسله سخنرانی‌های ناگفته های تاریخ ایران است که به تپه ازبکی اختصاص دارد. در جلسه آتی ما به تپه زاغه خواهیم پرداخت. تپه زاغه در دشت قزوین و قدمتی حدود 8000 سال داره و یکی از کهن‌ترین سکونتگاه‌ها در فلات مرکزی ایران به شمار میره. اما مقدمه‌ای در مورد تپه ازبکی قبل از اینکه وارد جزئیاتش بشیم. در دل فلات ایران، جایی که بادهای تاریخ بر تپه‌های خاکی می‌وزد و خورشید هزاران ساله بر بقایای تمدن‌های فراموش شده می‌تابد، محوطه باستانی تپه ازبکی همچون نگینی پنهان در آغوش البرز جا خوش کرده است. این مکان نه تنها یک سایت باستانشناسی بلکه یک شعر ناتمام از عشق انسان به زمین و زمان است، جایی که هر خشت و سفال داستانی از عشق، مبارزه و خلاقیت را روایت می کند. تصور کنید در غروب نارنجی بر فراز تپه‌ای که بادهای ملایم برگ‌های تاریخ را ورق می‌زند ایستاده‌اید و به گذشته می‌نگرید که ریشه‌هایش به عمق 8000 سال پیش می‌رسد. تپه ازبکی با نامش که واژه‌ای ترکی و به فارسی الهام گرفته، شاید از یوزبکی یا اوزبک به معنای سرور شریف، همچون یک عاشقانه باستانی ما را به سفری رمانتیک در دل زمان دعوت می‌کند. زمانی که کارشناسان مرکز باستانشناسی ایران این تپه را شناسایی کردند، کاوش‌های جدی‌تر اما در سال‌های 1377 تا 1384 زیر نظر دکتر یوسف مجیدزاده پرده از رازهایش برداشت. تصور کنید باستانشناسان با دست‌های لرزان خاک را کنار می‌زنند و ناگهان خشت‌های 9000 ساله پدیدار می‌شوند. قدیمی‌ترین روستای ایران در تپه یان، جایی که انسان‌های اولیه با عشق ساده به زندگی خانه‌های از خشت خام می‌سازند. این خشت‌ها نه فقط مسائل ساختمانی بلکه نمادی از عشق به سرپناه و خانواده اند. روستای 1 هکتاری با 15 تا 20 خانوار، جایی که مردگان را در کف اتاق‌ها دفن می‌کردند و بر آنها خشت فرش می‌انداختند، گویی زندگی و مرگ در آغوش یکدیگر آرامیدند. سپس معبد در واقع رنگین یان تپه، این بنای اسرارآمیز هزاره 7 پیش از میلاد با دیوارهای اخروی رنگ که همچون لبخندی سرخ بر چهره زمین نقش بستند، این معبد با کفسازی‌های
متنوع، راه‌پله‌های مرتفع شاید مکانی برای عبادت بوده، جایی که انسان‌ها زیر آسمان ستاره باران با خدایانشان نجوا می‌کردند. رنگ قرمز اخری نماد خون، زندگی و عشق ابدی این مکان را به یک شعر رمانتیک تبدیل کرده، گویی که عشاق باستانی در آن رقصیده‌اند و رازهایشان را به باد سپردند. کشف سیمان بیش از تاریخ در این تپه از خاک طبیعی کوهپایه‌های البرز نشان دهنده هوشی عاشقانه است. انسان‌هایی که هزاران سال پیش مواد سخت را برای ساخت کف‌های پایدار به کار می‌بردند، گویی می‌خواستند عشقشان به زمین را جاودانه کند. در تپه مورال روح آغاز ایلامی آن گل‌نوشته محاسباتی و سوراخ‌های گرد و خطوط افقی داستانی از تجارت و ارتباطات روایت می‌کند. این الواح شبیه به نمونه‌های شوش نشان دهنده پیوندهای عاطفی و تجاری میان تمدن‌هاست، گویی عشقی فرامرزی که مرزهای زمان را در نوردیده. تپه جیران با گور خنبه‌های مادی، جایی که آهوان خیالی بر تپه می‌دویدند، و تپه دوشان با بناهای ستوندار عصر آهن که از شادان نشینی به سکونت ثابت گذر کرده‌اند، همه بخشی از این عاشقانه بزرگند. دژ مادی در تپه مرتفع با حصارهای 7 متری و قله‌های پیاپی نمادی از حفاظت و عشق به وطن است، جایی که مادها با دل‌های پر از شور از سرزمینشان دفاع می‌کردند. اما تپه ازبکی فراتر از تاریخ است. آن یک دعوتنامه رمانتیک به تأمل در ریشه‌هایمان در دنیایی که سرعت مدرن ما را از گذشته دور می‌کند. این محوطه ما را به یاد می‌آورد که عشق به زندگی از خشت‌های ساده آغاز شده. یکی از خشت‌هایش حتی به کوفی عنان اهدا شد. در همایش گفتگوی تمدن‌ها، گویی نمادی از عشق جهانی امروز، این سایت با تپه‌های اقماری یان، گوموش، جیران، دوشان همچون یک باغ رمانتیک منتظر کاوشگرانی است که با قلبی باز به عمقش نفوذ کنند. بادهای البرز همچنان می‌وزد و تپه ازبکی با سکوت عاشقانش داستان‌های ناگفته را زمزمه می‌کند. شاید در یک غروب شما هم آنجا بایستید و احساس کنید که زمان همچون یک عاشق قدیمی دستانتان را گرفته و به گذشته می‌برد. این پیشگفتار تنها دریچه کوچک به این گنجینه است، اما کافی است تا دلتان را به لرزه درآورد و شما را به سفری رمانتیک در دل تاریخ ایران دعوت کند. تپه ازبکی نه تنها یک مکان، بلکه یک احساس است، احساس جاودانگی عشق انسان به زمین مادر. اما در مورد موقعیت جغرافیایی تپه ازبکی خدمتتون عرض کنم. محوطه باستانی تپه ازبکی در نزدیکی شهر نظرآباد قرار دارد و حدود 15 کیلومتر جنوب غربی شهر هشتگرد قدیمی واقع شده. در تقسیمات جدید کشوری، تپه ازبکی در استان البرز شهرستان نظرآباد در 15 کیلومتری جنوب غربی شهر قدیم هشتگرد در منطقه ساور قرار دارد. استان البرز از سال 1389 به عنوان استان مستقل از تهران جدا شده و تا سال 2025 هیچ تغییر عمده‌ای در تقسیمات اداری منطقه گزارش نشده است. این محوطه بخشی از دهستان نظرآباد است و تحت حفاظت سازمان میراث فرهنگی، گردشگری و صنایع دستی ایران قرار دارد. فاصله‌اش تا تهران حدود 80 کیلومتر، تا کرج حدود 40 کیلومتر، تا نظرآباد حدود 10 تا 15 کیلومتر، تا هشتگرد حدود 15 کیلومتر. اقلیم منطقه نظرآباد و تپه ازبکی نیمه خشک با تابستان‌های گرم و زمستان‌های سرد و برفی. دمای هوا در طول سال متغیره. تابستان‌ها تا 40 درجه سانتیگراد گرم میشه و زمستان‌ها میتواند تا زیر صفر هم برسد. با بارش برف گاه به گاه، بارندگی بیشتر در زمستان رخ میدهد و تابستان‌ها خشک‌تر است. این اقلیم تحت تاثیر کوههای البرز است و در سالهای اخیر تغییرات آب و هوایی شدت خشکی را افزایش داده است. محوطه تاریخی ازبکی
یک سایت باستانی وسیعه که شامل چندین تپه کوتاه و یک تپه بلند با ارتفاع 26 متر بالاتر از زمین‌های اطراف میباشد. طبق گفته اهالی این تپه ها عبارتند از گموش تپه در 400 متر غرب تپه بلند ازبکی، جیران تپه در 250 متر جنوب آن، یان تپه در حدود 700 متر جنوب غربی تپه ازبکی. تیپ باستانشناسی سه تپه دیگر را با نام‌های دوشان تپه، مارال تپه و تختگاه تپه در سمت شمالی تپه ازبکی شناسایی کردند. ارتفاع این تپه از خاک سالم حدود 30 متر. محوطه تپه ازبکی شامل آثار فرهنگی متعلق به بیش از 6000 سال از ایران پیش از تاریخ و تاریخی اولیه است. از نیمه اول هزاره هفتم تا نیمه اول پیش از میلاد، یعنی دوران مادها، ما این رو داریم. یه چیز حدود 9000 سال. محوطه تپه ازبکی شامل آثار فرهنگی متعلق به ایران پیش از تاریخ و تاریخی اولیه است که از نیمه اول هزاره هفتم تا نیمه اول هزاره پیش از میلاد، یعنی دوران مادها، تعلق دارد. با توجه به پراکندگی تپه ها و یافته های سفال می توان گفت این سایت حدود بیش از 40 هکتار وسعت دارد. قبل از کاوش‌های ازبکی قدیمی‌ترین سایت‌ها در فلات مرکزی ایران تنها در تپه سیرک نزدیک کاشان قرار داشت. در یان تپه که به شکل یک دهکده کوچک به وسعت حدود یک جریبه بقایای معماری 5 دوره با آجرهای گلی شناسایی شده که به 2 دوره فرهنگی در هزاره هفتم و ششم پیش از میلاد تعلق داره. همه این آجرها با دست ساخته شدند و قدیمی‌ترین نوع آجرهای یافت شده در این سایت به شمار میره و که در کل خاورمیانه هم جزو قدیمی‌ترین هستند. و یکی از همین آجرها رو توضیح دادیم که در اون سمینار گفتگوی تمدن‌ها آقای خاتمی رئیس جمهوری ایران به دبیرکل سازمان ملل متحد هدیه کرد. اما در مورد تپه ازبکی نامش به چه معنا هستش؟ نام تپه ازبکی که بخشی از محوطه باستانی ازبکی در شهرستان استان البرز است از نام روستای مجاور آن گرفته شده. بر اساس گفته ریش سفیدان محلی ریشه این نام به واژه یوزبیگی باز می‌گردد که احتمالاً در دوران صفوی یا پس از آن رواج یافته و گذشت زمان به اوزبیگی و سپس ازبکی تبدیل شده. این منطقه عمدتاً توسط ساکنان ترک زبان در آن سکونت داشتند و نام‌های تپه‌های اقماری اطراف نیز ریشه های ترکی یا فارسی دارند، مانند یان تپه به معنای تپه کناری، گموش تپه، تپه نقره‌ای، جیران تپه به معنی تپه آهو و در سطح گسترده تر واژه ازبک یا اوزبک در زبانشناسی ایرانی به معنای سرور و شریف تفسیر می شود و از ریشه اوستایی اوز به معنی شریف و بگ یا بیگ به معنی سرور مشتق شده است. برخی منابع تاریخی نیز آن را به معنای آقای خود یا عنوانی برای اقوام ترک تبار آسیای مرکزی می‌دانند که ممکن است نشان دهنده حضور یا تأثیر فرهنگی این اقوام در نامگذاری منطقه بوده است. اما ببینیم که این محوطه در کی ثبت آثار ملی ایران شد. محوطه باستانی تپه ازبکی در سال 1352 خورشیدی به شماره 955 در فهرست آثار ملی ایران ثبت شده است. دلیل این ثبت اهمیت تاریخی و باستانی محوطه به عنوان یکی از ارزشمندترین سایت‌های تاریخی فلات ایران است که شامل بقایای فرهنگی از حدود 7000 سال پیش از میلاد تا دوران اسلامی می‌شود. این محوطه در سال 1348 توسط کارشناسان مرکز باستانشناسی ایران شناسایی شد و کشف‌های مانند خشت‌های 9000 ساله، معبد رنگین،
استفاده از مواد سیمان پیش از تاریخ و لوح‌های آغاز ایرانی بر ارزش آن افزوده است. اما در مورد سابقه کاوش ها ببینیم در اینجا چگونه بوده است. بر اساس بررسی منابع شناخته شده تاریخی، جغرافیایی و سفرنامه ها چه ایرانی چه اسلامی چه غربی، نامی از تپه ازبکی به عنوان یک محوطه باستانی مشخص در متون کلاسیک وجود ندارد و در سفرنامه ها اینا اشاره به اون نشده. بنابراین تأکیدی که روی تپه ازبکی است کاملا حاصل پژوهش‌های باستانشناسی مدرن سده اخیر است، نه بر اساس منابع تاریخی یا ادبی یا سفرنامه‌ها. همانطوری که گفتیم این محوطه در سال 48 طی بررسی‌های باستانشناسی که شناسایی شد در فهرست آثار ملی ایران به ثبت رسید. کاوش‌های جدی و سیستماتیک تپه ازبکی از اواخر سال 1370 خورشیدی آغاز شد و مهمترین و تاثیرگذارترین دوره‌های پژوهش میدانی این محوطه به سرپرستی آقای دکتر یوسف مجیدزاده انجام شد. از سال 1377 تا سال 1348 خورشیدی دست کم 6 فصل کاوش باستانشناسی در تپه ازبکی و تپه‌های وابسته به آن صورت گرفت. این کاوش‌ها نه تنها تپه اصلی بلکه مجموعه‌ای از تپه‌های اقماری اطراف آن را از جمله یان تپه، جیران تپه، دوشم تپه و دیگر بخش‌ها را در بر می‌گرفت. در این فصول لایه‌های فرهنگی متعددی شناسایی شد که شامل استقرارهای نوسنگی، مسنگی، لایه‌های عصر آهن و شواهدی از استقرارهای تاریخی متأخر هم به دست آمد. از نتایج مهم این کاوش‌ها کشف ساختارهای معماری خشتی بسیار کهن، فضاهای سازمان یافته سکونتی و شواهدی از شکل‌گیری اجتماعات روستایی در قالب چندین کتاب، مقاله و گزارش علمی منتشر شدند که در آخر این برنامه به اونها اشاره میکنم. و این باعث شد که تپه ازبکی را به یکی از محوطه‌های کلیدی برای مطالعه روند گذار از روستا به جامعه پیچیده در ایران تبدیل کرد. پس از پایان این دوره اصلی کاوش‌ها برای سالهای کاوش‌هایی که انجام شد کمتر نتایجش منتشر شد، گرچه بررسی‌ها و مطالعات محدودی ادامه داشت. در منابع خبری علمی به وجود فصل 7 کاوش‌ها اشاره شده، اما جزئیات دقیق اون سال اجرا سرپرست معلوم نیست که در منابع موجود نیست. در سال 1402 خورشیدی آغاز فصل 8 کاوش‌های باستانشناسی رو در تپه ازبکی اعلام کردند و این فصل با حضور تیمی جدید از باستانشناسان و با هدف بازنگری لایه‌ها، مطالعات دقیق‌تر معماری و تکمیل داده‌های پیشین انجام گرفت. در این کاوش‌ها شواهدی از معماری منسوب به دوره‌های تاریخی متأخر از جمله احتمال‌های درباره دوره هخامنشی نیز مطرح شد که نشان می‌دهند محوطه ازبکی تنها به دوران پیشا تاریخی محدود نیست و در دوره‌های بعدی نیز اهمیت خود را حفظ کرده است. اما در مورد گاهنگاری در واقع تاریخی یا این ادوار تاریخی، ما یه دوره نوسنگی متأخر داریم که به اواخر هزاره هفتم و ششم پیش از میلاد برمیگرده که این قدیمی ترین شواهد سکونت در ازبکی به شمار میره. ویژگی های این دوره سکونت های روستایی کوچک با معماری ساده خشتی، فضاهای خانگی و فعالیت های معیشتی مبتنی بر کشاورزی اولیه و دامداری، سفال های دستساز و خمیرهای گیاهی اغلب ساده با تزیینات بسیار کم هست. این دوره ازبکی را در زمره کهن‌ترین استقرارهای روستایی دشت تهران قرار میدن و آن را همتراز محوطه‌های چون چوغابونوت و سیرک میسازد. دوره بعدی دوره مسنگیه، هم دوره مسنگی قدیم و میانه که حدود هزاره پنجم پیش از میلاده. در این دوره وسعت و تراکم سکونتگاه در ازبکی افزایش می‌یابد
و از ویژگی‌هاش گسترش معماری خشتی، شکل‌گیری فضاهای منظم‌تر و افزایش فعالیت‌های تولیدیه. سفالهای شاخص این دوره سفالهای منقوش با نقوش هندسی هم خانواده با سفالهای فلات مرکزی ایران مثل سیلک. ازبکی در این دوره بخشی از شبکه فرهنگی گسترده است که دشت تهران، قمرود و کاشان را در بر می‌گیرد. دوره بعدی دوره سوم مستنگی متأخره که اواخر هزاره پنجم و چهارم پیش از میلاد. این دوره یکی از دوره‌های مهم در واقع تپه ازبکیه که از ویژگی‌هاش افزایش جمعیت، تنوع سفال‌ها و شواهدی از تقسیم کار رو داریم. شباهت‌هایی با روش‌های فرهنگ سیلک سه و برخی سنت‌های جنوب غربی ایران رو مشاهده می‌کنیم و اهمیت این دوره این است که نشان دهنده گذار تدریجی از جامعه روستایی ساده‌تر به ساختارهای اجتماعی پیچیده‌تر. دوره چهارم دوره مفرق قدیم و میانی که حدود هزاره سوم پیش از میلاد باز می‌گرده. شواهد سکونت در این دوره در برخی بخش‌های محوطه محدودتر میشه، اما تداوم فرهنگی قطع نمیشه. ویژگی‌های این دوره کاهش نسبی وسعت استقرار، تغییر در الگوی معماری و احتمال جابجایی جمعیت یا تغییر تمرکز سکونت از تپه مرکزی به تپه‌های پیرامونی اطراف میره. دوره پنجم عصر آهن 1 و 2 هستش که اواخر هزاره دوم و اوایل هزاره اول پیش از میلاده. این دوره یکی از روشن‌ترین مراحل گاهنگاری ازبکی است. سفال خاکستری که نشانه عصر آهن در فلات مرکزی ایران است دیده میشه، معماری مستحکم‌تر میشه، سازمان فضایی پیشرفته‌تر و احتمالی شکل‌گیری مراکز قدرت محلی در آن به وجود میاد. این لایه‌ها ازبکی را به مباحث مربوط تحولات پیش از ماد و زمینه‌های شکل‌گیری جوامع عصر آهن پیوند می‌دهد بدون آنکه الزاماً به مهاجرت آریاییان تقلیل داده بشود. دوستان عزیز، برنامه‌های ما که با هدف آشنایی فارسی زبانان با تاریخ و میراث فرهنگی سرزمین کهن ایران تهیه شده به صورت رایگان در اختیار شما قرار گرفته و در آینده نیز چنین خواهد بود. با هدف گسترش فعالیت‌های آموزشی و فرهنگی خود، بنیاد غیرانتفاعی مطالعات باستانشناسی ایران را به ثبت رسانیده و قصد تهیه برنامه‌های مفصل‌تری را داریم. برای ادامه راهی که در پیش است و به منظور محتوای بیشتر، مسلماً کمک‌های مالی شما بسیار تاثیرگذار خواهد بود. اگر به این کار تمایل دارید، لطفاً لینک کمک مالی در متن توضیحات این ویدیو را کلیک کنید. از همکاری شما صمیمانه تشکر میکنم. اما در مورد یافته‌هایی که در این منطقه من به مهمترینشون اشاره میکنم. از شاخص‌ترین یافته‌های ملموس ازبکی بقایای معماری خشتی بسیار کهن است. دیوارهای خشتی ساده در لایه‌های نوسنگی، معماری منظم‌تر با اتاق‌های چهارگوش در مستسنگی، شواهد از فضاهای مسکونی، انبار و فعالیت‌های روزمره. این یافته‌ها ازبکی را در ردیف نخستین روستاهای پایدار فلات مرکزی ایران قرار می‌دهد. چیزی که در این دوره مشاهدش هستیم سفال‌های دستسازه که به دست اومده اونجا با خمیر گیاهی یا شاموتای گیاهی، ساده‌اند با تزیینات اندک و نشانه اقتصاد معیشت اولیه هستند. همچنین سفال‌های منقوش مستسنگی با نقوش هندسی هم به دست اومده که با دوره سیلک 2 و 3 شباهت داره و نشون میده که اینها یک ارتباطاتی با هم داشتن. سفال‌های خاکستری عصر آهن هم به دست اومده که با چرخ ساخته شده، پخت یک نواخت داره و شاخص عصر آهن در فلات مرکزی ایران به شمار میره. اهمیت این سفال‌های ازبکی نشون میده که از ابزارهای اصلی تعیین گاهنگاری یا ادوار تاریخی این منطقه است. شواهدی از اقتصاد معیشتی هم که به دست اومده که نمونه‌های از ابزارهای سنگی،
ابزارهای استخوانی که از ادامه فعالیت‌های کشاورزی، دامداری و فعالیت‌های خانوادگی. شواهدی از تقسیم کار و سازمان اجتماعی هم به دست اومده که نشان دهنده تفکیک فضاهای مسکونی و کاری از همدیگه هستش و هم این در واقع یافته ها نشون میده که جامعه ازبکی در عصر سنگی متأخر و اصلاً دارای ساختار اجتماعی پیچیده بوده. یافته های این دوره نشون میده که تپه ازبکی منزوی نبوده، با محوطه های سیل، چشم علی و دیگر مراکزی که روستاهایی که در دشت قزوین بوده ارتباط فرهنگی داشته. اما در مورد برآورد جمعیت تپه ازبک، این خودش سوال مهمی هستش که جمعیت اینجا چقدر بوده و ما نمیتونیم به دقت این رو بگیم، ولی یک روش هایی در واقع برای برآورد جمعیت در دوره‌های پیشاتاریخی در علم باستانشناسی وجود داره که مبتنی بر وسعت استقرار، تراکم معماری اون تعداد واحدهای مسکونی و میانگین افراد در هر واحد مسکونی هستش. دکتر یوسف مجیدزاده در گزارش‌های ازبکی تصریح می‌کند که این محوطه یک تپه منفرد نیست، بلکه مجموعه تپه‌ها با کارکردهای متفاوت است. بنابراین برآورد جمعیت باید کل هسته فعالیت استقلالی رو در نظر بگیرد، نه تپه مرکزی. اوج سکونت در تپه در واقع ازبکی متعلق به عصر سنگی متأخر هست و سپس عصر آهن 1 و 2. در این مقاطع معماری متراکم‌تر، تپه‌های پیرامونی فعال‌ترن، نشانه‌ای از تمرکز جمعیت دیده میشه. بر اساس وسعت کل مجموعه تپه مرکزی و تپه‌های وابسته که حدود 10 تا 12 هکتار برآورد میشه، این وسعت نشون میده که این شهر تاریخی رو ما اگر بخوایم بر اساس تراکم معمولی سکونت در محوطه‌های پیش شهری که 150 تا 250 نفر در هکتاره و متوسط میانگین افراد رو در واحد مسکونی 5 تا 6 نفر بگیریم، این حداقل جمعیتش بین 900 تا 1200 نفر بوده و حد اکثرش بین 1500 تا 2000 نفر بوده که این عدد با وسعت محوطه همخوانی داره، با معماری شناخته شدهش سازگاره و برآوردی در واقع اغراق‌آمیز هم نمی باشه. اما در مورد سامانه آب در تپه ازبکی، در یک از گزارش‌های منتشر شده، کاوش‌های تپه ازبکی شواهد مستقیم از سازی از سیستم‌های پیشرفته آبیاری مصنوع مانند کانال‌های سنگی، سد، قنات یا شبکه هدایت آب مهندسی دیده نمی‌شده. بنابراین احتمال بسیار زیاد این هستش که اینها از بستر طبیعی و منابع آب طبیعی که در دشت نظرآباد و در حاشیه غربی دشت تهران قرار داشته، از مثل آبراهای فصلی، سفره‌های آبای زیرزمینی کمقو، خاک آبرفتی مناسب کشاورزی استفاده می‌کردند. این شرایط نشان می‌دهد که دسترسی به آب طبیعی عامل اصلی شکل‌گیری و تداوم سکونت ازبکی بوده، نه ایجاد سازه‌های پیچیده آبرسانی. شواهد معماری و لایه‌نگاری ازبکی نشان می‌دهد که آب شرب احتمالاً از طریق چاه‌های کم عمق خانگی یا اشتراکی، چشمه‌ها و آب‌های سطحی فصلی ذخیره آب در ظروف سفالی تأمین می‌شد. عدم شناسایی مخازن بزرگ و شبکه‌ها توزیع آب شهری نشان می‌دهد که جامعه ازبکی حتی در دوره اوج سکونت هنوز در مرحله پیشا شهری قرار داشته و سامانه متمرکز آبرسانی شکل نگرفته بود. کشاورزی هم در ازبکی به ویژه در دوره‌های نوسنگی و مسنگی مبتنی بر آبیاری طبیعی و ساده بوده. بهره‌گیری از رطوبت خاک آبرفتی، کشت در حاشیه آبراهای فصلی، احتمال استفاده از جوی‌های کوچک و موقتی خاکی از که اثری پایدار از خود به جا نگذاشتند.
هیچ گونه شواهدی هم از کانال‌های مهندسی یا شبکه پایداری آبیاری در لایه‌های کاوش شده گزارش نشده. چیزی دیگه که در مورد آبیاری میتونیم بگیم که این پراکندگی واحدهای معماری در ازبکی نشان میدهد که سکونتگاه به آب نزدیک دسترسی داشته و توسعه افقی محوطه تابع دسترسی طبیعی به آب بوده و این الگو نشان میدهد که اقتصاد معیشتی غیر متمرکز و مدیریت محلی آب در سطح خانوار یا خویشاوندی بود. اما در مورد معیشت مردم، اقتصادشون، کشاورزی، دامداری چگونه بوده؟ تپه ازبکی که در دشت حاصلخیز و اراضی کشاورزی روستای ازبکی قرار دارد به شکل طبیعی برای کشت گیاهان بومی مناسب بوده. این موقعیت جغرافیایی نشان میدهد که کشاورزی یکی از ارکان اقتصاد مردم بوده و احتمالاً غلات و محصولات دانه‌ای را کشت می‌کردند. همچنین شواهد مستقیم طبقه بندی گیاهان کشاورزی که در منطقه یافت شده هنوز منتشر نشده، ولی در قسمت فلات مرکزی ایران ما ذرت و جو و غلات رو داریم که معرف اقتصاد زراعتی مبتنی بر محصولات دامی در این منطقه بوده. در بسیار از محوطه‌های عصر آهن و دوره‌های پیش از آن در فلات ایران بقایای استخوان‌های جانوری در واقع مثل گاو و بز و گوسفند و خوک اهلی شده نشون میده که یک شواهدی از در واقع دامداری در این مناطق وجود داشته و این دامداری بسیار قوی بوده و بخشی از اقتصاد معیشتی مردم بود. کاوش هایی که در اطراف ازبکی بوده سفال های پراکنده رو نشون داده که نشون میده که مردم برای نیازهای روزمره خودشون حتی مبادله با جوامع دیگر کار سفال رو به عنوان یک صنعت دستی داشتن و یک منبع دیگه بوده. باستان شناسان از شواهد یافت شده در واقع در اینجا نتیجه گرفتن که ارتباط‌هایی با مناطق فلات مختلف وجود داشته و نشون میده که در واقع تپه ازبکی، حالا در بخش قسمت تبادلات من بیشتر توضیح میدم که با چه مناطقی ارتباط داشتن. بعد از ورود گروه‌های فرهنگی ما در لایه‌های میانی تپه یک مرکز شهری بزرگتر رو میبینیم که نسبت به دوره‌های قبل پیچیده‌تره و این بدون معنی است که علاوه بر معیشت کشاورزی و دامداری جامعه داره یک نظام تولید، توزیع و شاید مدیریت متمرکز منابع بوده است. اما در مورد این مسیرهای تجاری که اشاره کردیم، ما باید تپه ازبکی رو در چارچوب شبکه‌های مبادلاتی هزاره هفتم تا هزاره چهارم پیش از میلاد به ویژه در دوره‌های نوسنگی جدید، مسنگی و آغاز مفرق تحلیلش بکنیم. این محوطه به دلیل موقعیت جغرافیایی خاص خود گره ارتباطی میان فلات مرکزی، دامنه‌های جنوبی البرز و گذرگاه‌های منتهی به شمال و غرب ایران بوده است. یکی از در واقع مسیرهایی که در اینجا بوده مسیر شرقی و جنوب شرقی بوده به سمت فلات ایران که از ازبکی به دشت ری، قم، کاشان، سیرگ و دیگر مناطق فلات مرکزی بودن. شواهدش هم این هستش که سفالهای ازبکی و چشم علی ری و سیرگ با هم شباهت دارن، یعنی سفالهای نخودی و منقوش، سنگهای نیمه قیمتی، فرآورده‌های کشاورزی در در این مناطق با هم مشابه هستند. کارکرد این مسیر هم این بوده که انتقال فن سفالگری بوده، مبادله محصولات کشاورزی بوده، داد و ستد مواد خام معدنی بوده. یکی دیگر مسیر غربی به سمت زاگرس که از قزوین و زنجان و همدان به سمت زاگرس می‌رفت که شباهت‌های سفالی این منطقه با
اون خانه های چهارگوش خشتی که ما در معماری اینجا میبینیم، سفال هایی که در اون طرف بوده، خیلی به اینها شباهت داره. احتمال داره که سنگ چخماق و ابزار سنگی مرغوب و انتقال ایده های معماری توی مسیر مطرح بوده. مسیر دیگه مسیر شمالی بوده که به سوی دامنه البرز و کرانهای البرز جنوبی و دریای خزر که از طریق ازبکی به طالقان و درهای البرز و گیلان و مازندران میرفته که رو نقشه میبینید. بعد کالاهای مبادلهشون چوب بوده، پوست حیوانات بوده و فراورده های جنگلی. یه مسیر دیگه هم بوده که با خارج از فلات ایران بوده که از طریق بین النهرین بوده که از طریق خوزستان اینها میرفتن به بین النهرین و ارتباط داشتن. برخی از نقوش سفالی که ما توی دوره تو بین النهرین داریم در اینجا میبینیم. الگوهای اقتصادیشون هم شبیه همدیگه هستش، مثل ذخیره سازی مازاد کشاورزی. یه مسیر دیگه ای که بوده با قفقاز جنوبی بوده، از طریق زنجان در راههای شمال غرب به قفقاز ارتباط داشتن و باز اینجا هم بین الگوهای سفال قفقاز و بحث فلزات و سنگ‌های خاص در اینجا در این تجارت مطرح بوده. خلاصه اینه که اقتصاد یعنی تبادلات در اینجا به صورت غیر متمرکز بوده و شبکه منطقه‌ای داشتن، مبتنی بر مبادلات پای بوده و حتی با کوچ‌نشین ها هم احتمال تجارتشون وجود داشته در رابطه با این قضیه. اما در مورد معماری این تپه ازبکی از معدود محوطه‌های فلات مرکزی ایران است که توالی معماری پیوسته از نوسنگی تا عصر آهن را در خود حفظ کرده. این محوطه همونطور که گفتیم یک تپه منفرد نیست، بلکه مجموعه استقلالی چند تپه است که بیانگر تحول تدریجی از روستاهای اولیه به سکونتگاه‌های سازمان یافته تر پیشا شهری هستش. اما معماری نوسنگی دوره متأخر، این نوع معماری ساده، کوچک و کاملا مبتنی بر معیشت فضاها عمدتاً به شکل واحدهای مسکونی مستقل یا نیمه مستقل ساخته شده. مسالهشون خشت خام، گل و چینه، پیسازی ها بسیار ساده و اغلب مستقیم بر روی زمین طبیعی است. اتاقها چارگوش یا نامنظم بدون شواهدی از برنامه‌ریزی شهری، فضاهای باز میان واحدها احتمالاً برای فعالیت‌های روزمره و دامداری استفاده می‌شده. این مرحله بازتاب روستاهای اولیه پایدار در فلات ایران است. اما معماری دوره مصرسنگی 1005 و 4 پیش از میلاد، در این دوره معماری از حالت پراکنده به بافت متراکم و منظم‌تر تغییر پیدا میکنه. اتاق‌های چارگوش با دیوارهای ضخیم‌تر، استفاده گسترده‌تر از خشت‌های قالبی، وجود فضاهای ذخیره‌سازی برای انبارها. خانه‌ها به صورت خوشه‌ای در کنار هم ساخته می‌شدند، نشانه از روابط اجتماعی نزدیکتر و سازمان یافتگی فضاهاست. هرچند هنوز نمیتواند شهر سخن گفت، اما ازبکی در این مرحله به یک روستای بزرگ سازمان یافته تبدیل می شود. در دوره مصرسنگی متأخر و گذار به مفرق که اواخر 1004 پیش از میلاد، پیچیدگی فضایی داریم، ظهور فضاهای چند منظوره، جدایی نسبی فضاهای مسکونی از فضاهای کاری، دیوارهای قطورتر، ساماندهی بهتر فضاهای داخلی. این مرحله نشان دهنده گذر از معماری صرفاً معیشتی به معماری نیمه سازمان یافته است که مقدمه شکل‌گیری ساختارهای پیشاشهری محسوب می‌شود. اما در مورد معماری عصر مفرق، شواهد معماری این دوره محدودتره، اما تداوم سکونت در بخش‌های از مجموعه ازبکی مشاهده می‌شود. احتمال تمرکز سکونت در تپه‌های خاص و کاهش استفاده از برخی از فضاهای پیشین وجود دارد. این تغییر می‌تواند بازتاب تحولات اقتصادی یا جابجایی جمعیتی باشد،
نه لزوما افول کامل محوط. معماری و شهرسازی عصر آهن در اواخر هزاره دوم و اوایل هزاره اول پیش از میلاد، این دوره یکی از مهمترین مراحل معماری ازبکی است. معماری مستحکم‌تر، دیوارهای ضخیم خشتی داره و سازمان فضایی منظم‌تر. سفال خاکستری و معماری در این دوره مشاهده میشه. همزمانی معماری این دوره با سفال خاکستری نشان دهنده تحول فرهنگی و اجتماعی است. در این مرحله ازبکی به یک مرکز محلی با کارکردهای فراتر از سکونت ساده تبدیل می شود و می توان از هسته پیشا شهری با مرکز قدرت محلی سخن گفت. اما در مورد نحوه تدفین در تپه ازبک، تدفین عمدتاً در داخل واحدهای مسکونی، کف اتاق یا حیاط‌های کوچک یا در حاشیه سکونتگاه‌ها انجام می‌شد. این الگو نشان می‌دهد که گورستان مستقل و سازمان یافته‌ای برای ازبکی تپه ازبکی شناخته نشده و پیوند مردگان با فضای زندگی روزمره اهمیت داشت. رایج‌ترین حالت قرارگیری جسد چون باطمه‌ای جمع شده است، خوابیده به پهلو و اغلب به سمت پهلوی راست یا چپ، زانوها به سمت سینه و دستها جمع. این حالت با الگوهای همزمان در چشم علی ری، سیلک 1 و 2، حصار دامغان همخوانی داره و احتمالاً با باورهای نمادین افراد در زمینه مرگ باززایی که بعد از مرگ در واقع اینها دوباره برمیگردن همخوانی داره. جهتگیری تدفین ها هم جهتگیری ثابتی مثل شرق غرب یا شمال جنوب به صورت الزام آور گزارش نشده. تنوع در جهتگیری ها نشان میدهد که قواعد سخت آیینی در این زمینه وجود نداشته یا هنوز نهادینه نشده بود. گورها معمولا ساده و کم عمق بودند، فاقد سازه‌های سنگی، تابوت یا معماری گلستانی پیچیده. در برخی موارد جسد مستقیما در خاک یا با لایه نازک از خاک کوبیده دفن شده بود. اشیاء همراه مردگان بسیار محدود و اغلب نمادین، سفال ساده یا منقوش کوچک، مهرهای سنگی و استخوانی، ابزارهای ساده سنگی، اشیاء فلزی بسیار نادر یا غایبند. این کمبود اشیاء همراه نشان دهنده ساختار اجتماعی نسبتاً برابر و نبود تمایز طبقاتی است. تدفین کودکان نیز غالباً در فضاهای مسکونی انجام شده. در برخی موارد ظروف سفالی تدفین خمره‌ای ساده یا نیمه خمره‌ای برای کودکان گزارش شده که با سنت‌های گسترده فلات مرکزی همخوانی دارد. خلاصه آنکه الگوی تدفین در تپه ازبکی نشون میده که مرگ بخشی از چرخه زندگی خانگی تلقی می شده. باورهای دینی ساده، خانوادگی و غیر نهادینه بودند. هنوز نشانه از آیین‌های تدفینی پیچیده نخبگان ممتاز با گورستان‌های رسمی دیده نمی‌شد. اما اگر بخوایم که به ویژگی‌های منحصر به فرد تپه ازبکی اشاره بکنیم، باید بگیم که این تپه از معدود محوطه‌های فلات مرکزی است که لایه‌های پیوستی از اواخر نوسنگی، مسنگی و آغاز مفرق را در خود جای داده. این تداوم امکان بازسازی روندهای تدریجی تحول اقتصادی، فناوری و اجتماعی را فراهم می‌کند. از گذار کشاورزی اولیه تا شکل‌گیری جوامع پیچیده‌تر روستایی. قرارگیری ازبکی در دشت ساوجبلا آن را با گره ارتباطی شبکه‌های فرهنگی و تجاری میان ری و فلات مرکزی، دامنه‌های جنوبی البرز، زاگرس مرکزی و شمال ایران تبدیل کرده است. این موقعیت باعث شده که ازبکی نه فقط یک محوطه منزوی بلکه واسطه انتقال کالا، فناوری و سبک‌های فرهنگی باشد. سفال‌های ازبکی به ویژه در لایه‌های مسنگی از نظر خمیر نخودی، نقوش هندسی منظم، کیفیت ساخت با افق فرهنگی چشم علی ری پیوند مستقیم دارند. ازبکی یکی از مهمترین محوطه‌ها برای گسترش و تحول این سنت سفالی در البرز مرکزی به شمار می‌رود.
بقایای معماری ازبکی شامل خانه‌های چهارگوش خشتی، دیوارهای نسبتا منظم، فضاهای عملکردی مجزا، نشان دهنده برنامه‌ریزی فضایی آگاهانه و گامی مهم در مسیر شکل‌گیری سازمان‌های سکونتی پیچیده‌تر است. اقتصاد ازبکی بر پایه کشاورزی آبی و دیم، دامداری و مبادلات منطقی استوار بوده. شواهدی از مازاد تولید و ذخیره‌سازی وجود دارد که در زمینه شکل‌گیری روابط تجاری و اجتماعی پایدار بوده است. ازبکی از نظر فلزکاری در مرحله انتقالی قرار دارد. ابزار سنگی همچنان غالباً اشیای مسی محدود و اغلب چکشکاری شدن نشانه از تولید گسترده فلز دیده نمی شود. این وضعیت ازبکی را به یکی از نمونه‌های کلیدی برای مطالعه آغاز پذیرش فناوری فلز در شمال فرات مرکزی ایران بدل کرده است. به سبب لایه‌نگاری روشن و یافته‌های متنوع، تپه ازبکی به عنوان محوطه مرجع در مطالعات گاهنگاری نوسنگی و مسنگی فلات مرکزی ایران شناخته می شود و در بسیاری از پژوهش‌ها مبنای مقایسه قرار می گیرد. تپه ازبکی نه تنها یک سکونتگاه روستایی کهن، بلکه آزمایشگاه طبیعی برای مطالعه روندهای بنیادی تمدن در ایران پیشا تاریخی است، جایی که در آن تداوم سکونت، پیوندهای گسترده فرهنگی، نوآوری‌های تدریجی و سازمان اجتماعی در حال شکل‌گیری را میتوان به روشنی مشاهده کرد. حالا برمیگردیم به گزیده کتاب شناسی. یکی از کتاب‌هایی که در واقع از گزارش سومین فصل حفاریات در محوطه باستانی ازبکی کار آقای دکتر یوسف مجیدزاده هست که کاری در واقع کار مطالعات فلزشناسی ایران در عصر آهن هستش که در مورد جیران تپه که یکی از تپه‌های ازبکی هست توسط خانم بیتا سودایی کار شده. در مورد در واقع تپه زونهای کشاورزی، زونهای باستانشناسی تپه ازبکی دوره آهن هست، کاری هست از آزاده محاسب، کاری هست در واقع از دوران در واقع مطالعات ما قبل تاریخی فلات مرکزی ایران که به دوره تپه ازبکی هم اشاره میکنه که یکی از اصلی کار کرده آقای حسن فاضل نشلی هستش. یک کار دیگه هستش که آنالیز در واقع شواهد عصر آهن 3 تپه ازبکی است. این هم یک کار گروهی هستش. یک کاری هست در مورد خوانش منظر باستانشناسی در ادراک معاصر در مورد تپه ازبکی انجام شده. این هم باز کار گروهی هستش. آقای مجیدزاده کار حفاری های تپه ازبکی در مرکز ایران رو داره. باز گزارشی هست از جوامع روستایی اولیه فلات مرکزی ایران با تاکید بر تپه ازبکی کار آقای مجیدزاده است. یک کار دیگه آقای مجیدزاده هستش معماری و در واقع تمایلات شهری در دوره مرکزی فلات ایران هستش که به تپه ازبکی هم اشاره داره. کار در واقع آقای دانیل پاتس هستش در مورد باستانشناسی دوره ایلامه که به داده های ازبکی هم در دوره پیش زمینه شهرنشینی اشاره داره. کار آقای فرانک هول هستش در مورد باستانشناسی غرب ایرانه که تپه ازبکی رو با دوره های مقایسه میکنه. کار آقای پولاک هستش که توسعه های شهری قبلی رو قبل از ایلام رو در ایران بررسی میکنه. گزارش مقدماتی کاوش‌های باستانشناسی تپه ازبکی در مجله باستانشناسی کار آقای مجید یوسف زاده است. تپه ازبکی و تحولات فرهنگی فلات مرکزی ایران در هزارهای پنجم چهارم باز کار آقای مجید زاده است. معماری خشتی و سازمان فضایی استقرار پیش تاریخی ازبکی باز کار آقای دکتر مجید زاده است.
آقای حسن ملکی کتابی داره، مقاله‌ای داره در رابطه با بررسی گاهنگاهی نسبی و مطلق تپه ازبکی. آقای دکتر مجید زاده باز مقاله‌ای داره پیش از تاریخ فلات مرکزی ایران که به تپه ازبکی، چشمه علی، سیرک و حصار اشاره داره. کتاب آقای عزت‌الله نگهبان باستانشناسی ایران از آغاز تا شهرنشینی که به داده‌های ازبکی تاکید میکنه. آقای بهمن سرفراز استقرارهای پیش تاریخی دشت ایران و ولی با اینکه در مورد تپه ازبکی نیست ولی به تپه ازبکی یافتاش اشاره داره. پایان نامه در واقع کارشناسی ارشد و دکترا تحلیل الگوهای استقراری و اقتصادی تپه ازبکی که در دانشگاه تهران تربیت مدرس انجام شده. پایان نامه هست در مورد سفالهای دوره چشم علی و پیوند آماد تپه ازبکی در دانشگاه هنر اصفهان. از توجهتون بسیار ممنون هستم. به امید دیدار شما در جلسه آتی در مورد تپه زاغه دشت قزوین. ممنون. خداحافظ.